صبح روز 15، تاریکی مطلق و جنگ هر روزه. میگفتن جنگ 12 روزه بود، اما من میگم این جنگ هر روزه است. برای ما هر روز است. از خواب بیدار میشم، دل و دماغ کاری ندارم. ماشینم 2 هفته است که روشن نشده. آخرین بار باهاش رفتم و برای کانال یوتیوبم فیلم گرفتم و بعد اون همه چیز توی خاموشی مطلق فرو رفت. از پروژه و کار که خبری نیست، چون هنوز آخرین پیامم برای ادیت کردن به مشتری نرسیده. اخبار رو چک میکنم. تاریکی مطلق. حوصله ندارم تو خونه بمونم و صبحونه بخورم. پس میرم بیرون تا دیدن آدما شاید حالم خوب کنه. آدمایی که شبیه منن و نمیدونن با این زندگی چی کار کنن. اینجا همیشه پر از آدمای در حال کار بود که با لپتاپ و وسایلشون می اومدن و میشستن و کار میکردن. شروع کردم به نوشتن از اون روزا تا این روزا. سال 98 که همه چیز زیر و رو شد برام و من هر روز از رویاهام دور و دورتر شدم. همیشه سعی کردم به سمت رویاهام حرکت کنم، هر جوری که هست، هر مدلی که میتونم، با ماشین، بی ماشین، با کوله، پیاده، سواره. من فقط میخواستم مسافر باشم. میخواستم دنیا رو ببینم، کشف کنم. هر طوری که میتونستم قدم برداشتم. اما امروز دیگه نمیتونم قدم بردارم. امروز دیگه توانی برای انجام هیچ کاری ندارم، حتی سفر کردن. رفتم کتاب فروشی، جایی که خیلی دوست دارم. یه کتاب گرفتم و 2 تا دفتر با چند تا قاب عکس. ماشین رو استارت زدم تا باتریش نخوابه و یادم اومد که چقدر دلم برای سفر کردن تنگ شده. چقدر زیاد. چرا هر سال واقعا دریغ از پارساله؟ من اصلا آدم منفی بافی نیستم، یعنی همش دوست دارم چیزای خوب رو ببینم، به خاطر اینکه فکر کنم زندگی کوتاهه، باید لذتش رو برد. واسه همینم مثلا اینجوری سفر میرم، به خاطر اینکه فکر میکنم هر چقدر بیشتر سفر برم انگار بیشتر از این زندگی برداشتم. واسه همین آدم منفی بافی نیستم اصلا. اما همش یه چیزی میشه که مثلا من این کمپر رو گرفتم، این ماشین رو گرفتم، تجهیزش کردم که باهاش سفر برم، نمیدونم به آرزوهام برسم، به سمتشون حداقل حرکت کنم. ولی همش یه چیزی میشه که نمیشه. یعنی یه چیزی میشه من اصلا میگم که اصلا تو این شرایط آدم مگه میتونه سفر بره؟ تو این شرایط مگه آدم میتونه اصلا بفهمه که حالا زندگی چیه، که حالا بره مثلا ون لایف فلان؟ یعنی همش انگار رفتن به سمت آرزوها یه چیزی شبیه مثلا کار اضافه است. تو همین که مثلا سالم باشی، خونه ای داشته باشی، نمیدونم خونه رو سرت خراب نشه، آب باشه، برق باشه، این چیزای اولیه باشه، باید خدا رو شکر کنی. حالا دیگه سفر رفتن و اینا که دیگه اصلا فوق برنامه است. و واقعا توی این روزا من اصلا دل و دماغ این که بخوام فکر کنم که جایی برم و ندارم. مثلا ذهنم نمیکشه به این که فکر کنم مثلا الان پاشم برم جنوب، پاشم برم شمال، ویدیو بگیرم. ویدیو که تعطیله، یعنی اصلا حالا واقعا من به خاطر اون بود خلاقیته دوست دارم یه جوری اینو بروز بدم، حالا در قالب این ویدیو مثلا ولاگ توره، هر جوری که هست. منتها وقتی من مخاطبی ندارم، وقتی که با دنیا قطعم، مثلا چیکار کنم؟ برم الان تو آپارات ویدیو همو بذارم؟ اصلا خنده داره، یعنی خنده داره، واقعا گریه داره. بس دیگه.
اومدم خونه، اخبار رو چک کردم. تاریکی مطلق. یه غذای ساده درست کردم تا معدم از گشنگی به التماس نیفته. با بی اشتهایی خوردم. این روزا میل به هیچ چیزی ندارم. دلم حال و هوای دیدن عکسای قدیمی رو کرد. خیلی وقت بود سراغشون نرفته بودم. شاید چند سال. این توانایی تو رویارویی با گذشته و پذیرشش چند وقتیه که به هم برگشته. تا همین چند وقت پیش از دیدن هر چیزی که مربوط به گذشته میشد فرار میکردم. اما الان میتونم که به صورت مامان نگاه کنم و لبخند بزنم. این عکس خیلی باحاله. مامان داره فیلم برداری میکنه. من یادم میاد همیشه مامان دوربین دستش بود. یعنی وقتی به این فکر میکنم که چرا من انقدر دوست دارم فیلم برداری کنم، یادم میاد که مامانم همیشه دوربین دستش بود و ما اولین دوربین فیلم برداری ها رو تو فامیل داشتیم. یعنی هیچ کس دیگه نه دوربین عکاسی داشت نه دوربین فیلم برداری داشت، ولی ما داشتیم. این اولین عکسمه. خیلی دوستش دارم. اولین عکس یه آدم تو زندگیش میتونه خیلی جالب باشه. به این فکر میکنم که آخرین عکسم یعنی کجاست. امیدوارم جای بدی نباشه. اخبار رو چک میکنم. تاریکی مطلق. دفعه پیش که جنگ بود و خیلی حالم بد بود، کوچم بهار خیلی بهم کمک کرد. ولی الان تو این روزا باهاش هیچ راه ارتباطی ندارم، چون دیگه ایران نیست و اینترنت هم نیست. ولی یادمه که بهم چی میگفت. بهم میگفت وقتی تو دریای غم غرق شدی و غم دست و پاتو بسته، خوبه که چند تا کار بکنی. اولش این که آب بخورم، آب زیاد. بعد اینه که به داشته‌هام پناه ببرم، مثل هنر، مثل شعر، چیزایی که خیلی دوستشون دارم. پس رفتم سراغ کتابخونم و یه کتاب شعر برداشتم. از لای شعرهایی که قبلا تا زده بودم بالاشون یه شعر رو باز کردم و خوندم. سنگین نشسته برف، غمگین نشسته شب، اندوه من به دل، تشویش من به لب. آتش اگر بمیرد، آتش اگر که سایه به صحرا نیفکند، در راه گرگ ها به قافله میزنند باز. سیمای بینوایی و بیبرگ باغ ها، بانگ کلاغ ها. و همیشه هنرمو میریزم توی فیلم برداری و ادیتام. حالا این روزا که پروژه‌ای ندارم، روی ویدیوهای خودم کار میکنم. ویدیوهایی که گهگاه به ذهنم میرسه. ویدیوهایی که احتمالاً با نبود یوتیوب بیننده‌ای هم ندارن. و ما کی هستیم بدون تماشاگر؟ دلم میخواست برای بابا و خواهرم آدم خوشحالتری بودم. دلم میشد چشای هممون از خوشحالی برق بزنه. اما اخبار رو چک میکنم. تاریکی مطلق.